کی باید کار یه سره کنه؟ ملت. کجا ملت کار یک سره میکنه؟ به نظرم انتخابات. انتخابات صحنه تجلی اراده ملت. انرژی عظیمی آزاد میشه در انتخابات. انتخابات هم صحنه بین الملل رو دگرگون میکنه، هم صحنه داخل. اصلا نشاط درست میکنه، روحیه، اصلا یه دنیای جدیدی. 1 کیلومتر صفر میشه دوباره شروع میشه. انتخابات هم مال ملت. مال ملت. من فکر میکنم یک انتخابات پرشور، اگر 49 میلیون واجد شرایط داریم، 49 میلیون شرکت کننده، مگر کسی دیگه یه عضوی داره که اصلا نمیتونه دیگه، اصلا تو کماست یا صندوق دیگه نتونسته برسه به اونجا، 49 میلیون با نشاط بیان، یک رأی بالا، یک رئیس جمهور با رأی بالا، اصلا دنیا رو زیر و رو، همه معادلات رو به هم میزنه. قدرت ملت تعیین کننده است، رأی ملت تعیین کننده است. البته انتخابات مال ملت، آزاد، حق ملته. هیچ کس نباید تو ذهنش هم بگذره که بخواد اثر بذاره یا دخالت بیجا کنه. حق نداره کسی، مال ملت، ملت هم اجازه نخواهد داد. ما هم البته در خدمت